توجه به تپه‌های راهنما برای خط 3 شهر. فروشی طبقه ای بود. مانتو طبقه ای بود. حراج همراه مانتوی بهار طبقه ای بود. خانم مانتو فروشی طبقه ای بود. مانتو طبقه ای بود. حراج همراه مانتوی بهار طبقه ای بود.
خانم ببین چی آوردی؟ پرتقال بفرمایید. پس چی می‌خوای؟ پرتقال یخیه. چی بدم آقا بفرمایید. موزش خیلی خوبه. آبی
اونا داری که خودت هم توش دخیل بشی. قهوه خونه هم که اومدم ببین آقا من ببینه نگه میشه امروز دو
200 جلو شما اگه مخاطب برده یه دونه بدن لنکو